رامش کجاست؟ ساکت باش ببینم چی شده؟ مثل اینکه همه دردای دنیا تو دل جمع شده رومینا خانوم. خانوم جان اون هر چقدر که دختر توی دختر سلمانم هست. خب انقدر شلوغ کاری نکن وگرنه خودتو دخترتو با هم میکشم. دارم میگم رامش کجاست؟ سلمان ولش کن، دخترش داره عروس میشه، نمیشه که در جریان نباشه. اینقدر اذیتش نکن.